سلام. امروز بعد از یک هفته روز آخر سفر ما است. هفته قبل روز شنبه ما شروع کردیم به سفر و امروز پنجشنبه است. فعلا هم به شمال ایتالیا به یکی دریاچه های مشهورش هستیم. امروز کامل به اینجا تیر کردیم، فقط استراحت بود. خوشبختانه اینترنت هم نداشتیم و کجا رفتیم در ویدیو میبینین. خدا کنه لذت ببرین. ما روز اول که یک شنبه است تصمیم گرفتیم که یک کم جای دیدنی منشن بگردیم، چون اینجا زیاد جای داره که هنوز ما ندیدیم، مثل کولیشسی اگر درست بگویمش. بسیار جای مقبول است، همیشه عکسایش و ریلز اینا در اینستاگرام دیدیم، بسیار مقبول است و مسیر شامکال روان هستیم. شاید یک 40 دقیقه دیگه برسیم. بسیار زیاد مقبوله دیگه. هوا خوبیاز و بسیار خوب است. امروز هوا بسیار زیاد گرمه دیگه. اونجا میریم، شاید امشب اونجا تیر کنیم، بعدش صبح بخیر حرکت میکنیم طرف سویزرلند. باش که مشتبه اشاره میکنه سری هست اونجا. مشتبه درایف که جالب است. هر جای هم میگم برم پارک کنیم که بعد از ما درایف کنم، میگه خوب باشه، بعد از یادش میره. فکر کنم اصلا خسته نشده. راستی خسته نشدی؟ میفهمید چندین ساعت از تو درایف کردی؟ یعنی ما از هامبورگ حرکت کردیم تا اینجا که فعلا آمدیم فقط 2 ساعته که دیشب از کجا بود که تا نورنبرگ آمدیم؟ از یک مسیر راه تا نورنبرگ، از لایپزیگ تا نورنبرگ 2 ساعت فقط ما آمدم. باز جالب است که بین ما این گپ هم است که مشتبه اصلا درایو خوش ندارم، من درایو زیاد خوش دارم. حالا خسته نیستی؟ راستی هم گوشنه خواستیم، فقط از صبحانه خوردیم، تا حال چیز نخوردیم. وقتر منتظر هستیم که باش به می جای مسیری که میریم اونجا برسیم، بعد از باز خود ما یک چیز داخل موتر پخته کنیم دیگه. گوشنه هم شدیم ولی کم مونده دیگه، 40 دقیقه دیگه یا نیم ساعت دیگه میرسیم.
بعد از چندین ساعت درایو بالاخره مشتبه خو غرق است. مشتبه چطوره؟ از 1 تا 10 چند نمره میدی؟ زیاد مقبوله. جالبه داخل عوام رفتیم او یکم یخ بود ولی نظر به ای که ماه خزان است یعنی یخیش خوب بود، قابل تحمل بود. البته به ما قدر قابل تحمل نبود ولی مشتبه فعلا در سر سنگ است تا پیشتر تا دیر داخل او بود ولی بسیار مقبوله. کشتی ها من نمیفهم داخل کمره آمده یعنی 3 تا کشتی است. ما میخواستیم داخل کشتی بشینیم ولی نمیفهم که وقت میشه یعنی چون تا بشینیم هوا تاریک میشه ولی امیر رقمشام منظره رو دیده فکر کنم دیگه نیاز نیست که داخل کشتی بشینیم. بمشاو دیگه یه اولین دفعه آوام جوش آمده مشتا پاسا رو پرتو یه اولین دفعه دیگه که دیک میکنیم به اینجا ببینیم که چی رقم میشه و اولین چیز هم که انتخاب کردیم که پخته کنیم پاستاست و بختر چیز آسانه. همچه رفت بدیم بختر که سوپرمارکت آلمان در یک شنبه بسته. ما قرار بود شنبه خرید کنیم که متاسفانه کل شنبه را در آ بودیم دیگه. یک شنبه هم فقط یک جای در بانوف در ترین استیشن باز بود که رفتیم یکم پاستا و مواد یا گرفتیم ولی امشب چاره میکنیم تا ای که سبا ببینیم چی میشه. کلشان اندازی خواه؟ سوسش اینجا جدایی جور میکنیم. زیاد روغن ننداختیم اشتباه. تو یک پاکت پاستا هم راستی هم پاکت پاستا را کلش انداخت. البته اشتباه مثل که زیاد گشنه از کل پاستا را انداخت. بونجورمی؟ راستی همه تو مندازه؟ خیلی کلشان اندازیش که اوکی. من پس برم یکم کمک کنم تا یک پخته شد و نتیجه رو شما ببینین. گازم چیال شد ولی خیلی مزه‌دار معلوم میشه. عادت نداریم تا وضعیت ها خراب شد ولی تجربه خوب شد. ولدن مشتبه جان خدا کنم که مزه بته. یک چند دفعه دیگه باید دیجا باید دم بکشنه. سوسش در جانش بشه. چطور از پاستا میرم؟ بسیار خوب شده. فکر میکنم دم کردیم ولی دیگم دلم میشه بخورم. فکر کنم اولین دفعه از که پاستا زیاد خوردم ولی خیلی سنگین بود. داخلش چی انداخته بودیم؟ یک بسته کامل کریم فکر کنم انداختیم. خلاصه هرچی بود مزه‌دار شدن. جایتان خالی. ساعت میشه که از مرز اتریش تیر شدیم یعنی دیشب به کنیشتی تیر کردیم. بسیار خوش گذشت، بسیار جای مقبول بود.
اگرچه دو دل بودیم که اونجا بریم یا نه، ولی بسیار خوب شد که تصمیم گرفتیم که بریم، چون ارزش دیدن یک دفعه داره که آدم بره اونجا. بعدش هوام بسیار زیاد خوب بود. حال 1 ساعت میشه که پس دوباره داخل مونشان شدیم. حالا میریم طرف سویزرلند. البته قبل از او قصر به نام قصر چی میشه که بسیار مشهور در مونشان، یکی از قصرها است، مطمئنا شما عکسش دیدین. اونجا را اول میریم ببینیم چون در مسیر ما میایم. بعد از اونجا حرکت میکنیم طرف سوئیس. هوام بسیار خوب است، فقط این که چون اول صبح است کم غبار است. هوای آلمان هم خوب، همین که گرم باشه باید آدم شکر بکشه. در غیر از او رام خوب بسیار مقبول است. باش که ایره کم کنم دیده میشم. مشتبه هنوز تنهایی خودش لیمانی دارم و من نمی سپرم. خسته نشدی مشتبه؟ وقفه میخوایی بگیری؟ ما به یکی از قصرهای بسیار مشهور باواریا که مطمئنا شاید دیده باشین در اینترنت ها رسیدیم و مقبولی شده که خودتان میبینیم که اصلا غیر قابل توصیف است. اصلا جالب است آرامشه که اینجا داره و با وجود سرک هم است، ولی بازم اصلا حس نمی کنی پیش سرک باشه، فقط صدای گو و اینا. و اون طرف هم کوه است که هر کس بر خود چی اسمش مشتبه؟ اصلا خود خطا میتن. نو میبینی چند دانه است؟ دقیقا با او بالا هم است چند دانه. ای راست میدونم نمیده. و بالای قصر هم هستن فکر کنم. ما اینجا به وقفه استاد کردیم که یک چیز بخوریم. محترم بسیار زیاد داخلش گدودی است، یک کمک دور و بر جمع کنیم. مشتبه فکر کنم برگر جور میکنه. یک چیز عاجل بخوریم که راه طولانی به پیش داریم. رفتیم که داخل قصر بریم، ولی متاسفانه که همراه موتر نمیشد و پیاده هم دیگه تقریبا 1 ساعت ما دیر میشد. به او خاطر داخلش نرفتیم و آمدیم در اینجا موتر پارک کردیم که به جایش از منظرش لذت ببریم. ساعت چند بجاست مشتبه؟ ساعت 5:30. ساعت 5:30 شام است
و با اصلا چیزی دیده نمیشه. صبح که بیدار میشیم همه جا غبار است، یعنی که هر روز از 5 بجه 6 بجه غبار پایین دریوری میتونیم. همیشه مال وقت و دنیا رفته بودیم. مشت با آرام آرام فقط خواه، یعنی دیگه بسیار وضعیت خراب شد. صبح بخیر. یه اولین صبح ماست که در سوئیس رسیدیم. فعال فکر کنم 10 صبح باشه. بسیار مقبول است. هنوز در جایی که میخوایم برسیم در مقصد نرسیدیم، در وسط راه استاد کردیم، چون واقعا منظره از اینجا دیگه ما بالاخره 1 ساعت میشه که داخل سوئیس شدیم و حال نیم ساعت دیگه فکر کنم مانده نمیشه و نه زیادتر از نیم ساعت، 1 ساعت مانده که به دری که میخوایم بریم اونجا برسیم. لاوتابخونن همچین چیز است. بسیار جای مقبول است. عکس‌های شدیدیم. فکر کنم حالا به می سرکو باشه دیگه، یا سرکو حال فعلا بالا میریم پس رای پایین شویم. جالب است که امروز هم هوا بسیار زیاد خوب است، آفتابی است و گرم هم. یعنی تنها آفتابی مثل روزای آلمان که آفتابی می باشه و خنک می باشه، نه واقعا گرم هم. دیگه من متاسفانه فقط 1 بلیط آوردم. فکر میکردم خزان است، بسیار هوا سرد خواهد باشه که من هر طرف سعی میکنم چون هر طرف یک منظره باشه کم از منظره براتون فیلم بگیرم. ما به دره لاوتابخونن رسیدیم. حال فعلا داخل شارش هستیم. جالب است که اینجا داخل شار چی داره؟ آبشار داره. چند لحظه اینجا استاد میکنیم و بعد از اون میریم طرف خود دره میریم. ولی جالب است که 2 تا آبشار، یکی دیگه شما طرف است، نمیفهم دیده میشه یعنی داخل خود شارش هست که بسیار مقبوله. خب روز دومه که ما داخل موتر دیگ میکنیم و امروز پیتزا برگر گنگز هستم از گشنگی. یا منظره سویزرلند، دره لاوتابخونن بود نه؟ بسیار یک نام سخت هم داره.
چی میکنی؟ خلاص نشد مشتبه؟ نه کنسش رو میکنم. مشتبه سرآشپزی میکنه، قرار است سس جور کنه. حالا باید بله. دیگه بیرون میتریم. خیلی خب این اعتراض که اینجا جای کمپینگ نیست، به او خاطر ما آمدیم دیگه تقریبا قاچاقی کمپینگ میکنیم. توی جور میشه. موترم خوب پارک کردیم که دروازهش باز باشه. چی نه؟ گازو میخوایی بکشی؟ خود چوکی ها را بریم بالا. بالا بریم میخواییم. بریم بالا. بریم. کنم اون طرف دره بود که ما میخواستیم اول بیاییم و نمیفهم آبشارا معلوم میشه یا نه، ولی دقیقا کو پیش روی ماست و اون طرف هم ببینم کوه است که تقریبا هنوز برف داره، شاید هم برف داره باشه اونجا، ولی ببینم اگر شوه که ما بریم بالاتر از این شاید تا چند صد متر دیگه بتونیم بیشتر نریم. اون را فکر کنم، فکر نکنم چند صد متر دیگه بیشتر بریم. دقیقاً و اون طرف هفته است و گرم است و این طرف شمال و خنک. دقیقاً اینجا شار است و اینجا فکر کنم میگن بیشترین آبشار اروپا در یک جای اینجا است، تقریباً به این شکل و اون تلکابینش. هنوز فکر کنم چند دقیقه طول نکشید که ما هر ما مجبور شدیم کرتیه خدا بکشیم. دقیقاً فکر نکنم شو مویج شو در موتر باشیم، چرا دقیقاً مرچی که میبینه و مرچی سایه میشه بیشتر و بیشتر هوا سرد میشه. ما فعلا از کوه پایین شدیم. البته این کوه رو نمیدم، این کوه کامل دیگه برفی است. این کوه این طرف هم میگم بالا رفته بودیم، تا آخرش هم البته نرفتیم چون که اگه میرفتیم شام میشد. حالا میخوایم طرف شار بریم. شار اون طرف است، هنوز خوب است که هفته است و میتونیم که تا وقتی که غروب شو اینا بریم داخل شار باشیم. و در پالی از این دره یک شار دیگه هم هست که میخوایم بریم اون رو ببینیم. و این خانه را میشم شما بگیری، چقدر کیوت است نه؟ من نمیفهم اونو فکر کنم گل واقعی نیست، بعضیش چرا هست ولی اونو دیگرها که زرد است نه. ولی جالب است موترش باز اما قدر خانهش معقول است. فکر کنم موی که زرد است استیکر است. استیکر است، یا استیکر است یا آهان است فکر کنم. ولی هفته است یک چقدر معقول که در سر کوه افتادنه. دقیقاً ولی از کدش مقبول تر او کوه است، کوه برفی. و یا ایگه پام است که بسیار زیاد خنک است. ما نه که از موتر پایین شدیم، قسمت پایین بودیم یک کمه، هوا بسیار خوب بود، یعنی فقط این جاکت بس بود، ولی هرچی بالاتر آمدیم خنک‌تر شدن میره. خوب بود کرسی ما رو آورده بودیم. بریم کم کم. طرف شار دیگه بریم. طرف یکی از
کمپینگ پلیس ها میریم که چند دقیقه موتر استاد کنیم و پیش دریاست. ما قبل از اینکه بیایم یک اپ را گرفته بودیم، خوب است اما اپ بسیار به درد ما خورد، نشان میده که جایی که به خاطر موترهای کمپینگ است کجا است و کلا پارکینگ و اینا را همگیش نشان میده. فکر کنم چانس که ما آوردیم این است که هوا براستی خوب است. یعنی به ندرت پیش میاد که آخرای اکتبر باشه و این طرف هوا قدر خوب باشه و اگر اون طرف آسمان رو ببینید فکر کنم تقریبا پر است از کسایی که مصروف پاراگلایدینگ هستن. حالا تصمیم به این است که بریم طرف ایتالیا یا نریم اینجا باشیم. دیگه هنوز تصمیم نگرفتیم، ولی تا جایی که فهمیدم مشتبه دلش است که بریم یک چکر ایتالیا را بریم. چطور مشتبه؟ میخوایم شمال ایتالیا رو ببینم، گرچه اون کوهای آلپ هست، چون فکر کنم کوهای آلپ بین چند کشور مشترک هست و بعد خوبی که شمال ایتالیا رو بیاست که گرمتر است. ایگه پراستی هم و از این که یعنی به نظر ما از این تا اینجا آمدیم 3 ساعت دیگه نه؟ نهایتش 3-4 ساعت دیگه است که چی بریم به ایتالیا برسیم دیگه. این حال گپی است که باید بریم یا نریم، چون وقت مقدر نداریم، ولی اگر بریم خوب میشه، چون ما این مسیر که کامل آمدیم منشن سوئیس اینا کلش دیگه طبیعت بود، کوه بود و دره بود، دریا بود. حالا اگه ایتالیا هم بریم خوب است دیگه. شمال ایتالیا قدر فرق داشته باشه، فقط کم گرمتر است و دریایش کلانتر است، ولی در صورت به نظر من حالا از این که با موتر هستیم و مسیر مقدر طولانی نیست، اگر بریم خوب میشه. که از سوئیس با آلمان مقایسه میکنیم، داخل اتوبان جایی که آدم وقفه میگیره و بختر دشویی و اینا چقدر تفاوتشان زیاد است. اینجا را بسیار مقبول جور کردن. البته باز یک گپ هم است که به آلمان به هر چند قدمی در اتوبان حتما یک دانه جای استاپ همین رقم میایه، ولی اینجا ما تقریبا 1 ساعت درایو کردیم تا ای که به همچون جای رسیدیم. مایرا چی میکنی؟ دیگه فکر کنم نمیفهم که قیمتش میارزه یا نه، ولی بسیار یک چیز چی میگن معلوم داره تزید، یعنی سوئیسی. دقیقا سوئیس و چاکلت سوئیسی. ولی جالب است ما اینا رو در آلمان بکنم تقریبا 1.5 یورو 2 یورو میخریم. شاید اونجا بیرون از شهر باشه از خاطر قیمت باشه، ولی بگم در کل 3-4 برابر آلمان هست قیمت ها اینجا. باش که بار اول است که قهوه سوئیسی رو میخورم، ببینم که چی رقمه. مثل که از این قهوه پودری جور نکرده باشه. ما فکر کنم از همون میگم ولی بد نیست، ولی بازم به قهوه آلمان نمیرسه. امروز صبح اول است که به ایتالیا رسیدیم و اولین صبح این رقم واهی منظرش رو کردیم.
صبحانه را هم داخل موتر جور کردیم و تخم مرغ ساده همراه نان. همیشه گپ از ایتالیا که میشد یا در فیلم ها اینا که میدیدیم، همیشه کوچهای تنگ، تعمیرهای رنگی با پنجرهای خرد چوبی در تصورات ما و در فکر ما بود. و راستی هم هنوز کامل داخل ایتالیا نشدیم و همون رقم وایب داره. فکر کنم نزدیک 15-20 شهر خورده است که کل شهرهایش دور بر از این دریا خو نمیشه. این فهم نام فارسیش دقیقا چی میشه؟ دریاچه دور بر از این است. ولی جالب است، من شنیده بودم که خانه‌های ایتالیایی کونه بسیار زیاد است، ولی اولین دفعه است که از نزدیک میبینم مخصوصا اونا را. فکر نکنم. و جالب است هرچی که داخل کوچه و ایناش آدم بالا میشه دقیقا نمی است. اکثر خانهاش کونه است یا خالی است، ولی و اکثرا فکر کنم اونها پایینشون فقط رستوران هست، بالایش ببین مثلا نمی تعمیر بالایش فقط که خالی باشه عادت کنمی. ولی این خانهش بکنم کسی هست یک رقم گوست هاوس بارفته هیچ کس. راستی ما با کشتی حرکت نکنه. ساعت چند حرکت میکنه؟ ما تا اینجا دایی شهر 1 ساعت وقت داریم. داخل کشتی آمدیم. یعنی نشان بده از کجا آمدیم؟ نشان از اونجا آمدیم، نه از اون قسمت تقریبا از اونجا. ولی اون تعمیر سرخ بسیار مقبول است، نمیفهم چی هست سرخ. مثلا از دور نمون بشه. و فکر کنم این چوبای ریام باختر افتاو باشه، نه؟ وقتی شاید گرم میشه افتاو زیاد است، کلیکینای خود آواز میمونن، نور کش میکنن، شاید هم باختر از پرده باشه، نمیفهم. جالب است که اینجا اصلا اینجا رایشی هم نیست که زندگی نمیکنه. میکنه؟ راست میگیره صدامه. فکر کنم دقیقا زندگی سنتی مردم ایتالیایی است. و جالب است یکی از چیزهایی که اکثر کسایی که اروپا زندگی میکنن بر ما میگفتن این است که در اروپا کل جایش یک رقم است، ولی فکر نکنم بجز ایتالیا دیگه این رقم جایا را در اروپا پیدا کنین. فکر نکنم، ولی بریم. و جالب است فکر کنم بیشتر میتونه حس حال
یک رقم نامنظم است فکر کنم نه و به اون نامنظم بودن خود مقبول است. برعکس به نظر نامنظم نیست و منظم است. منظور فکر کنم دست نخورده است، یعنی شاید واقعی، یعنی معلوم میشه که در چیزی نیست که آل جور کرده باشن یا و یک چیز دیگه که ما میگفتیم این است که مثلا چقدر کلکینای خانهایشان به هم دیگه نزدیک است و دقیقا چیزی را که در ایتالیا بیشتر آدم میبینه، مردم های خونگرم می که با هم دیگه چه ارتباط دارن. صمیمیت شما خانه‌های آلمان چقدر از هم دیگه دور است نه؟ و توجه کردی که دیوالا چطور مثل کابل‌های افغانستان معلوم میشه. و که حتی گروپ هایشان هم رو ببین، چطور گروپ کامل جلو زده. و این فکر کنم بخش است که شهر مردم عادی خلاص میشه و لب دریا و جایی که توریستا و اینا از شروع میشه. ما از اون کوچه شروع کرده بودیم نه؟ تقریبا شهر کامل یک دوره زدیم و دوباره پس آمدیم. ما 1-2 ساعت میشه که از ایتالیا دوباره حرکت کردیم و خیر طرف آلمان حرکت کردیم و امروز هم در مسیر راه از راهی که تیر میشیم در بعض جایا شاید استاد کنیم. فعلا پس دوباره داخل سوئیس شدیم و در اینجا شاید یکی دشار خورده شه، پس دوباره پایین شویم ببینیم. بعد از اون پس دوباره دیگه داخل آلمان میشیم نه؟ اولی شهر که داخل آلمان میه فخایبورگ است. فخایبورگ میگن که شهر است که بیشترین روزای آفتابی در کل آلمان داره. ما که اول آمده بودیم فکر کنم کدام سریال هم میدیدیم درباره شاگردای طب یا بود که در فخایبورگ بوده. از اون وقت تقریبا 5 سال پیش بود ما پلان داشتیم حتما بریم فخایبورگ ببینیم و نمیفهمم وقتی که امروز میرسیم اونجا شام میباشه یا روز و بعد از هایدلبرگ و از هایدلبرگ مستقیم طرف هامبورگ. البته اگر زیاد بخوایم در سوئیس که دشارش پایین شویم شاید فخایبورگ طرف شام برسیم، ولی اگر خیلی طول نکشه و جای پایین نشیم اونقدر مطمئنا تا طرف های شام یعنی تا ساعت های 4-5 بجه شاید برسیم فخایبورگ نه دیگه. ولی مسیر را مقبول است دیگه، خلاصه هر جای به نظرم پایین شویم ارزش داره. و سوئیس هم چون فقط ما در سوئیس یک شب و یک روز بودیم فکر کنم همون رقم بودیم. سوئیس هم دیگه خورد است، زیادتر جایش خکت موتر دیدیم و در یک شهرش هم کامل یک روز تیر کردیم که هم فکر کنم همو قریه بسیار مشهور و مقبولش تیر کردیم. و در اینستاگرام هم که مانده بودم جالب است که زیاد از شما مسیج مانده بودین که این قریه سویزرلند بسیار آرزویش دارین که از نزدیک ببینین. شاید فکر کنم بخاطر سوشال میدیا باشه چون زیادتر در سوشال میدیا همون قریه را یعنی عکسایش و ویدیوهایش هم ماندن و راستی هم بسیار مقبول است طبیعت که داره. اینجا میخوایم موتر استارت کنیم و چند دقیقه بشینیم چون واقعا منظرش مقبول است.
باش که بیشتر شما پرسان کرده بودین در اینستاگرام که اگر میشه داخل موتر یک دفعه هم نشان بدین که چی رقم است و چی امکانات داره. حالا یک دفعه مختصر نشان میدیم. خب اینا کل از اینا ای جمع میشه. البته ای دو تا چوکی هم در پشت موتر هستن. کار فیلم کشیدیمش و داخل که میاین. خب اینجا کلش گاز است، ای دستشوی است و ای هم یخچالش است. یخچالش ای البته آخر سفر است، به اون خاطر یک کم موتر شاید چی نباشه، بیش از حد پاک نباشه. اینا الماری است که ما در ای اکثرا مساله و شیرینی و اسنک و چیزا رو ماندیم و یکیش از قاشق پنجه و ایناست. خلاصه الماری است که چیزا رو میشه بونین. پشت موتر کامل جای داره که ما کالا و وسایلای خود ماندیم و اینجا کامل تخت به 2 نفر جور میشه. یعنی چوکی کامل پیش میآید و پشت سرش هم میشه که وسایلا رو در زیر بونین. این تخت 2 نفره جور میشه و یک تخت 2 نفره بسیار راحت هم بالا داره. ما البته شب اول در اینجا خواب شدیم که نارام شدیم، باز از شب دوم رفتیم بالا. تخت بالا بسیار راحت است. چی داره از خود توشک تخت داره و یک کمک یخ هست، ولی خوبی بود که ما چانس آوردیم هوا بسیار گرم بود، به او خاطر یعنی اقدر بر ما خنک تمام نشد، چون ایتالیا و سوئیس هم همین فعلا هوا 18-19 درجه است. میخوایی از بیرون نشان بدیم؟ از بیرون هم البته بیشتر نامد در کمره. از بیرون هم خوب است، یعنی مقبول داخلش مثلا اون قسمت میشه آدم استاد شوه. حال چون تخت بالا جمع کرده بود، حالا من استاد میشم که شما ببینید سعی مقبول برابر قد آدم میباشه، ولی او بالام دیگه به اندازه قد است که وقت خواب شویم. دیگه چی من که باید بگیم؟ هر چیزی یادم رفته میشه خودت بگیم. و دیگه ای که جای بایسکل داره که ما متاسفانه بایسکل نداریم، بخاطر بایسکل های امیرا رو همیشه در آلمان دوزی میکنن و ما یکی 2 بایسکل داشتم، اونا رو امیرا فروخت. کلان مشتبه جان باید این موضوع رو به هر جای بگیم. یا یوتیوب مونده بود که به اونجا گفت. خب حالا بیا که من یک بار استارت هم اینجا نه ویدیو و وقتی که تخت خوب است که جمع میکنیم مقبول، یعنی اینجا بخاطر دیگ پختن اینیا خوب یعنی راحت میشه که استاد شودن. فکر کنم برابر قد تو هم برابر میشه نه؟ بسیار بلند است. یعنی به سایز موتر، به اندازه موتر فکر میکنم تمام امکانات بسیار خوب داره. حتی این موتر یعنی تقریبا به 4 نفر هم جور شده، چون 2 نفر پایین خواه میشن، ولی به 4 نفر یک کمک نفسگیر خواد بود. ولی خوبی از این موتری است چون خرد است. مثلا جایی که ما رفتیم در ایتالیا یا فعلا در سوئیس، از راهی که ما بالا شدیم سرک هیچ نبود، فقط یک راه فکر کنم برای تراکتور و محدود موترها بود. خوب است که مثلا این موتر راحت پایین بالا میشه، ولی اگر موتر کلانتر میگرفتیم فکر نکنم که امکانش میبود. و یک چیز جالب که ما حال میبینم، ما وقت از افغانستان آمدم خیال میکردم در هیچ وقت مگس نخواد ببینم. واقعا؟ چرا چه خیال میکردی؟ فکر کنم گرم است، دیدم بالای موتر از پشت سر. با یک چیز یک خوبی دگامی که البته این کارش کم سخت است انجام نمیدم، این چوکی هم کامل دور میخوره، این چوکی هم دور میخوره و این میز نان است اینجا میشه اونو رو بگیری. اون میز نان است که کش میشه، یعنی معقول میز نان جور میشه. میز نان یا میز کار اگر کس خواسته باشه کار کنه، یعنی مثل که من 2 روز از داخل موتر مجبور شدم کار کنم و کل همکارایم بیشتر جنبه شوخی خنده میکردن که چرا 2 روز حداقل رخصتی نگرفتی که کار کردی، ولی میخواستم تجربه کنم ببینم که چی رقم است، میتونم راحت کار کنم از راه دور از داخل موتر، که خوب بود تقریبا. دقیقاً. و یعنی خلاصه چوکی 4 نفره به غذاخوری و به 6 تن مد نظر گرفته شده. یعنی در کل به نظر ما تجربه ما از این موتر بسیار راحت بوده. نه؟ دقیقاً. با کسایی که فکر کنم در آلمان میخواین این موتر کرا کنن، ما شب 70 یورو گرفتیم. البته نظر به سیزن باز فرق میکنن. ولی اگر فکر کنم در وقت تابستان اینو بگیرن شاید 150 120 130 یورو باشه. قیمت داره.
اول بریم بیرون دوباره ببینیم. این منظره است که حداقل برای که 2 ساعت آینده ما اینجا هستیم و پیش روی ما هست.